سلام، وقت بخیر. من یک پروژه کنسولی اینجا دارم و دو تا کلاس امپلویی و پرسونل. امپلویی دو تا پروپرتی فرست نیم و لاست نیم، پرسونل سه تا پروپرتی آیدی، نیم و فامیلی. ما برای اینکه این دوتا رو بتونیم به همدیگه تبدیل بکنیم، همونطور که می‌بینید پرسونل و امپلویی خب یه جوری به همدیگه ربط دارن دیگه. ما هدفمون اینه که روش هایی که میتونیم دوتا رو با هم دیگه تبدیل بکنیم و اینجا بگیم. خب طبیعتا یکی از روش ها به صورت دستی، یعنی شما اینجا مثلا یک مقدار پرسونل داری، یه دونه امپلویی درست میکنی و بعد پروپرتی ها رو با هم دیگه ست میکنی. یکی از روش ها کانستراکتوره، یعنی اینجا توی پرسونلمون ما میتونیم یه دونه کانستراکتور خالی درست بکنیم برای اینکه بتونیم بدون چیز بکنه و یه دونه کانستراکتور که ورودی امپلویی بگیره و بعدش اینجا مقدار مثلا نیم و فامیلی و مساوی اون امپلویی بکنیم و بعدش خب طبیعتا ست بشه. روش دیگه چیه؟ روش دیگه اینه که یک پابلیک استاتیک متد بذاریم به نام مثلا که امپلویی برگردونه، مثلا get employee که ورودیش مثلا پرسونل باشه و خروجیش امپلویی که بعدش اون ور صداش بکنیم. ولی ما اینجا میخوایم از یک روشی در استفاده بکنیم به نام implicit یا explicit converter. یعنی به چه شکل؟ یعنی میخوایم اینجا یک روشی رو بگیم که به راحتی اینجا بگیم امپلویی مثلا امپلویی مساوی است با پرسونل. خب طبیعتا الان خطا میده دیگه، درسته؟ چون تایپاش با هم دیگه فرق میکنه. ولی سی شارپ یک قابلیتی داره که اینو میتونید شما حل بکنید که این عملیات انجام بشه. چطور؟ ما الان هدفمون اینه که بتونیم پرسونل رو تبدیل بکنیم به امپلویی و این خط بدون خطا اجرا بشه، یعنی خود سی شارپ بدونه چطور تبدیل بکنه. به چه شکل؟ پس میریم توی پرسونلمون میخوایم یک کانورتور یا مبدل برای پرسونلمون درست بکنیم. به این شکل میشه پابلیک استاتیک اپراتور ایمپلیسیت اپراتور. چی قراره برگردونه؟ قراره به چی تبدیل بشه؟ یعنی خروجی این اپراتورمون چیه؟ امپلویی، درسته؟ و طبیعتا داخلش هم یک متدی که داخلش هم پرسونل رو میگیره دیگه. خب خیلی راحت اینجا میتونیم بگیم return یه دونه نه دیگه امپلوی و درست کنیم، یه دونه امپلوی درست میکنیم که مقادیر پرسونل میره مثلا فرست نیم میشه personal.name، last name میشه last name. درست؟ ما الان یک کانورتور ایمپلیسیت برای پرسونلمون درست کردیم. الان این کدمون اجرا میشه و هیچ خطایی نداره و به درستی هم تبدیل میشه. ببینید من اینو الان ران میکنم. خب اینجا یه دونه کم داریم. من الان اینو ران میکنم. ببینید خیلی راحت الان پرسونل هم که طبیعتا مقادیر خودش داره، الان امپلوی من هم درست شد، از پرسونل تبدیل شد به امپلوی. به این حالت میگن ایمپلیسیت کانورتور. همونطور که میبینید اینجا ایمپلیسیت کانورتور رو ما گذاشتیم و عملیاتمون رو انجام دادیم. ولی یک کانورتور دیگه داره به نام اکسپلیسیت کانورتور. فرقش با اون چیه؟ در نهایت یه نتیجه رو میده. منتها ببینید اینجا وقتی من اکسپلیسیت گذاشتم دیگه خطا میده به من، میبینید دیگه خطا میده و مستقیم تبدیل نمیکنه. ولی اگر بریم روش و خطا رو بخونیم ببینید چی میگه. میگه ایمپلیسیت کانورتور وجود نداره. ایمپلیسیت یعنی مستقیم و بدون هیچ عملیاتی میاد این عملیات تبدیل رو انجام میده. ولی اکسپلیسیت نیاز به عملیات کستینگ داره، یعنی باید اینجا شما امپلوی بزنید و با یک آلارم در از غیر مستقیم باید این تبدیل رو انجام بدید. من اینجا پرانتز گذاشتم. به این عملیات میگن اکسپلیسیت کانورتور. آقا پس فرقش چیه؟ برای چی ماکسیمم این چیزا رو گذاشته؟ برای این گذاشته که برنامه نویس به صورت مطمئن این تبدیل رو انجام بده. یه وقت میبینید شما تبدیلتون قطعی و 100% و میدونید دارید چی کار میکنید، میاد ایمپلیسیت میذارید که مستقیم بیاد تبدیل بشه. یه وقت نه، اون تبدیله با یک آلارمی باید همراه باشه. مثلا قراره مثل همینجا
مثلا پرسونل ما یک آیدی داره ولی امپلوی ما چیزی به نام آیدی نداره و اینجا یه دیتامون داره اصطلاحاً لاس میشه یا میس میشه. خب طبیعتا اینجا بهتره که اکسپلیسیت استفاده بکنید که برنامه‌نویس بدونه که داره تبدیل رو انجام میده، که یه وقت ناخودآگاه نیاد یه تبدیلی رو انجام بده که بعدا به مشکل بخوره و یک دیتایی ازش لاس بشه. مثلا چطور؟ مثلا اینجا من یک متد دارم به نام مثلا تست متد که ورودی چی میگیره؟ ورودی امپلوی میگیره. درست؟ یه متد حالا توش کاری هم انجام نمیشه. الان اینجا من آبجکت پرسونل هم دارم دیگه، درسته؟ اگر ایمپلیسیت باشه من میام پرسونل اینجا رو ایمپلیسیت میکنم. درست؟ اینجا حالا تست متدمو صدا میکنم، توی پرسونلم پرسونل رو میندازم و قبول میکنه. ببینید متد من داره امپلوی میگیره ولی اینجا من پرسونل بهش انداختم و قبول کرد. چرا؟ چون ایمپلیسیت کانورتر داره و داخل خودش سریع داره عملیات تبدیل رو انجام میده و در نتیجه کار انجام میشه. خب من برنامه‌نویس مثلا این برای من ریسک داره، ریسک زیادی داره، نباید این اتفاق بیفته. برای اینکه جلوی اینو بگیرم میام این امپلوی حالت این پرسونل حالت اکسپلیسیت میذارم، میام حالت اکسپلیسیت میذارم دیگه، جلوشو میگیرم. اینجا ببینید الان اینجا دیگه خطا میده. ببینید درست کانورتور رو داره و اینجا هم داره کار میکنه ولی اینجا دیگه جلوشو از طریق اکسپلیسیت گرفتم. گفتم خب حالا تو میخوای تبدیل رو انجام بدی، اگر مطمئنی حالا کستینگ رو بذار، وگرنه به صورت خودکار یه وقت ناخودآگاه برنامه‌نویس یه تبدیل رو انجام نده که بعداً به ضررش باشه. خسته نباشید تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.